کلوخ انداختن تشنه از سر دیوار در جوی آب. بر لب جو بود دیواری بلند، بر سر دیوار تشنه دردمند. مانعش از آب آن دیوار بود، از پی آب و چو ماهی زار بود. ناگهان انداخت او خشتی در آب، بانگ آب آمد به گوشش چون خطاب. چون خطاب یار شیرین لذیذ، مست کرد آن بانگ آبش چون نبیز. از صفای بانگ آب آن ممتحن، گشت خشتنداز زانجا خشتکن. آب میزد بانگ یعنی هی ترا، فابیده چه زین زدن خشتی مرا. تشنه گفت آیا مرا دو فابیده است، من از این صنعت ندارم هیچ دست. فابیده اول سماع بانگ آب، کو بود مر تشنگان را چون رباب. بانگ او چون بانگ اسرافیل شد، مرده را زین زندگی تحویل شد. یا چون بانگ رعد ایام بهار، باغ میابد از او چندین نگار. یا چون بر درویش ایام زکات، یا چون بر محبوس پیغام نجات. چون دم رحمان بود کان از یمن، میرسد سوی محمد بیدهن. یا چو بوی احمد مرسل بود، کان به آوسی در شفاعت میرسد. یا چو بوی یوسف خوب لطیف، میزند بر جان یعقوب نحیف. فایده دیگر که هر خشتی کزین، برکنم آویم سوی ماء معین. کز کمی خش دیوار بلند، پستر گردد به هر دفعه که کند. پستی دیوار قربی می شود، فصل او درمان وصلی می بود. سجده آمد کندن خشت لذب، موجب قربی که وس شد وقت طرب. تا که این دیوار عالی گردن است، مانع این سرفرو آوردن است. سجده نتوان کرد بر آب حیات، تا نیابم زین تن خاکی نجات. بر سر دیوار هر کو تشنه تر، زودتر بر می کند خشت و مدر. هر که عاشق تر بود بر بانگ آب، او کلوخ زفتر کند از حجاب. او ز بانگ آب پر می تا اونق، نشنود بیگانه جز بانگ بلق. ای خنک آن را که او ایام پیش، مغتنم دارد گزارد وام خیش. اندر آن ایام کش قدرت بود، صحت و زور دل و قوت بود. وان جوانی همچو باغ سبز و تر، می رساند بی دریغی بار و بر. چشمه های قوت و شهوت روان، سبز می گردد زمین تن بدان. خانه معمور و سقفش بس بلند، معتدل ارکان و بی تخلیط و بند. پیش از آن که ایام پیری در رسد، گردنت بندد به حبل ممسد. خاک شوره گردد و ریزان سست، پیش از آن که ایام پیری در رسد، گردنت بندد به حبل ممسد. خاک شوره گردد و ریزان و سست، هرگز از شوره نبات خوش نرست. آب زور و آب شهوت منقطع، او زخیش و دیگران نامنتفع. ابروان چون پالدم زیر آمده، چشم را نم آمده تابری شده. از تشنج رو چو پشت سوسمار، رفته نطق و طعم و دندانها زکار.
روز بیگه لاشه لنگ و ره دراز، کارگه ویران عمل رفته ز ساز. بیخهای خوی بد محکم شده، قوت برکندن آن کم شده.